آقا یه خلافکاری رو فرض بکنید که براش 10 سال حبس بریدن، حداقل 10 سال حبس، در حالی که خب لینک هایی که داشته فکر می‌کرده 5 سال حبس باشه. حالا میره تو زندان و بهش سازمان اف بی آی میگه پیشنهادی میده که تو بیا با فلان زندانی وارد رابطه دوستانه شو، ازش اطلاعات بگیر، ما این 10 سالت رو تعدیل میزنیم برات، کم میکنیم. اون زندانیه کیه؟ قاتل زنجیره‌ایه که 12 تا قتل انجام داده اما 2 تاش فقط ثابت شده. این میشه داستان مینی سریال بلک برد که چند وقت پیش استریم شده اومده بیرون. من تا الان خیلی دوستش داشتم، ایده جدیدیه و یه نوآوری که داشته تو بحث اون آدم بده داستان، اون قاتل اصلیه داستانه که شخصیتش نسبت به قاتل ها یه شخصیت جدیدیه. حتما ببینید، خیلی قشنگه.